شروع رسمی روند اجرایی انتخابات ریاست جمهوری 11 از سه‌شنبه. نخستین جلسه هیئت اجرایی مرکزی انتخابات 11 دوره ریاست جمهوری امروز در وزارت کشور برگزار و آقای صولت مرتضوی معاون سیاسی وزیر کشور به عنوان دبیر ستاد انتخابات و دبیر هیئت اجرایی مرکزی انتخابات 11 دوره ریاست جمهوری انتخاب شد. بر اساس قانون جدید انتخابات که 4 ماه پیش به تصویب مجلس رسید، وزارت کشور مجری برگزاری انتخابات ریاست جمهوری است و زیر نظر هیئت اجرایی مرکزی انتخابات اقدام میکنه. این هیئت 11 عضو داره که شامل وزیر کشور به عنوان رئیس هیئت، یکی از اعضای هیئت رئیسه مجلس شورای اسلامی، دادستان کل کشور، وزیر اطلاعات و 7 نفر از معتمدان مردم هست. این 7 نفر معتمد مردم اینطور انتخاب میشن که وزیر کشور 30 نفر از شخصیت‌های دینی، سیاسی، فرهنگی و اجتماعی رو به هیئت مرکزی نظارت بر انتخابات معرفی میکنه و اونها هم 7 نفر رو به عنوان معتمد مردم انتخاب میکنن. 5 شنبه هفته پیش 7 نفر از معتمدان مردمی انتخاب شدند و اولین جلسه هیئت اجرایی مرکزی انتخابات هم امروز برگزار شد. برابر تبصره 4 ماده 31 که اصلاحیه قانون انتخابات، دبیر ستاد انتخابات کشور که مسئولیت دبیری هیئت اجرایی مرکزی رو هم به عهده داره، بنا به پیشنهاد این جانب و تایید هیئت انجام و قرار شد جناب آقای مرتضوی معاون سیاسی وزارت کشور این مسئولیت رو به عهده داشته باشن. مشخصا کار دبیر هیئت اجرایی چی هستش؟ در واقع کار اداره ستاد انتخابات کشور هستش که الان ما 2 انتخابات بزرگ رو داریم. بر اساس قانون جدید انتخابات، وزارت کشور با اطلاع هیئت اجرایی مرکزی انتخابات میتونه مامورانی برای بازرسی و کنترل جریان انتخابات به طور ثابت یا سیار به شهرستان‌ها، بخش‌ها و شعبه‌های ثبت نام و اخذ رأی اعزام کنه. بحث راجع به کمیسیون بررسی تبلیغات انتخاباتی نامزدها برابر مواد 62 و 63 قانون انتخابات ریاست جمهوری و اصلاحیه‌اش و همچنین توافق بر زمان تشکیل جلسات هیئت از جمله مواردی بود که در این جلسه به بحث و تبادل نظر گذاشته شد. روند اجرایی 11 دوره انتخابات ریاست جمهوری از سه‌شنبه این هفته همزمان با ثبت نام از داوطلبان با فعالیت 67,000 شعبه انتخاباتی سراسر کشور آغاز میشه.